یه مرد ژاپنی $15,000 خرج کرده تا خودش رو تبدیل به سگ کنه. $15,000 توی ژاپن معادل 2 فاکینگ میلیون ینه. و دلیلش برای این کار این بوده که بتونه به رویای بچگیش برسه، یه حیوان بشه. که از بین این هم حیوان سگ رو انتخاب کرده. مثل اینکه ایشون از این کارش به شدت لذت میبره و البته یه مشکل داره، یکم خجالتیه. الهی ایشون چند وقت پیش گفته که میترسه دوستش از این کارش با خبر بشن و مسخرش کنن. اون میگه لباس رو فقط توی موقعیت‌های خاص میپوشه و اصلا باش بیرون نمیره. اون همچنین نژاد کلی رو انتخاب کرده چون فکر میکرده واقعی‌تر در میاد. درسته جناب، اصلا معلوم نیستی. و گفته از کسایی که مسخرش کردن ناراحته. داشت راستی شغلت چی بود؟ سگم. الان خودت فوش دادی؟